ابو عبدالله رودکی، پدر شعر فارسی. ابو عبدالله جعفر بن محمد بن حکیم بن عبدالرحمن بن آدم متخلص به رودکی، معروف به پدر شعر فارسی و استاد شاعران در دوره سامانیان میزیست. رودکی در سال 237 هجری در روستای پنج رودک از توابع پنج کنت تاجیکستان امروزی به دنیا آمد و بر علاوه زادگاهش در سمرقند، هرات و بلخ سفر و زندگی کرده است. رودکی در دربار ابو نصر سامانی شهرت و جایگاه بلند داشت و مورد تکریم فراوان قرار گرفت. او را ابداع کننده سبک رباعی نیز خواندند و به این دلیل رودکی را پدر شعر فارسی میگویند که کسی پیش از او دیوان شعری نداشته است. رودکی شاعر شعر غنایی بود و در اشعار او حماسه، آموزش، عشق و اندرز به وضوح و مشاهده می رسد. هرچند گفته شده است که رودکی بیش از 1,000,000 بیت سروده است، اما بیش از 1000 بیت از او در قالب غزل، قصیده و رباعی باقی نمانده است. کتاب‌های کلیله و دمنه و سندبادنامه از آثار بجامانده مکتوب از رودکی است. در روایات متعدد از دانایی و تسلط رودکی در عرصه موسیقی نیز آمده است. معروفترین شعر او بوی جوی مولیان است که با موسیقی در دربار ابو نصر سامانی توسط خود رودکی اجرا شده. معروف است که ابو نصر تحت تأثیر همین شعر با عجله در حالی که فقط در یک پا کفش دارد سواره از هرات سوی بخارا می رود. رودکی در سال 329 در زادگاهش در روستای پنج کنت چشم از جهان فروغ است.